سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتون هستم امروز با آموزش الگوی آستین. ما به اندازه هایی نیاز داریم. اندازه قد آستین، به اندازه دور بازو نیاز داریم. دور بازو رو به حالت چسبیده میگیریم. دور بازو رو اونجایی که برجسته ترین، یعنی حجیم ترین قسمت بازو هست، متر رو میذاریم دور بازومون به این صورت. حالت نه چسبیده هست، نه همین که خیلی آزاده. به این صورت اندازه میگیریم. برای این 24. بعد به اضافه 8 میکنم. 1 2 3 4 7 8. خب به اضافه 8 میکنم، یعنی میشه این. به این صورت گشادی کارش به این صورت در میاد. من کاری کردم برای آستینم به اضافه 8 کردم. شما اگه دوست داشته باشین میتونین 1-2 سانت دیگه اضافه کنین. برای من همین اندازه کافی است. خب قد آستینم که دقیقاً از اونجایی که سرشانه تموم میشه متر رو میذاریم. این دستمون رو خم میکنیم، یعنی حالت اینجوری نگه میداریم و این متر رو میذاریم پشت اون تا میاد پایین. تا اونجا اندازه میگیریم. 57 سانتی متر هست برای این. برای منم 57 سانتی متر هست. خب ما الان میخوام یه دونه خط رسم کنم از این بالا تا پایین به اندازه قد آستینم، به اندازه همون 57 سانتی متر. 57 سانتی متر به بلندی 57 سانتی متر قد آستینمون هست. از اینجا میام، از اینجا به اندازه قد آستین 57، از اینجا میام پایین. خب حالا برای اینکه خطم عمود باشه، اونجایی که علامت زدم ببینم چند سانتی متر است. 10. از این بالا هم همونقدر داخل میشم. خب این خطی است که من به بلندی آستینم الان رسمش کردم. میشه از اون بالا تا اونجایی که الان علامت گذاشتم. برای اون برم همین کارو میکنم، همینجا رو. خب این خط بلندی آستین هست. حالا یه خطی به این ور میخوام برم که این خط میخوام به اندازه 1/2 دور به اندازه کل دور بازو، ببخشید میگم 1/2، چون ما میخوایم آستین کامل در بیاریم. به اندازه کل دور بازو به همون صورتی که بهتون نشون دادم به اضافه 8 سانتی متر. دور بازو برجسته ترین قسمت بازو برای من 32 سانتی متر هست. به اضافه 8 میشه 40 سانتی متر. من 40 سانتی متر میرم داخل، میشه اینجا آخر اونجا. خب از اینجا هم 40 سانتی متر میرم داخل، شد اینجا. و اون خط رو از بالا تا پایین به هم دیگه وصل میکنم. برای من افتاد همون گوشه بال آخر، همون آخر کار. خب 40 سانتی متر. این بلندی کارم هم که 57 بود، میام علامت میزنم و الان این خط رو به اینجا وصل میکنم به این صورت. این میشه خط مچم، خط مچ. حالا این خط هم یه خط در نظر میگیریم. الان ما به اندازه دور حلقه آستینی که روی الگو در آوردیم، حالا من بیارمش، این حلقه آستین جلو هست، این حلقه آستین پشت هست. ما به صورت ایستاده متر رو میذاریم، این اندازه رو به دست میاریم. این اندازه رو ما به دست میاریم. حالا این اندازه هم نگیریم، میتونیم به اضافه 16 تا 16.5 بکنیم، چون برای پالتو هست. این اندازه 16 تا 16.5 اندازه هست. خب برای من شده 50 سانتی متر. 50 سانتی متر تقسیم به 3 میکنم، میشه 16.4 میلی متر. من به اندازه 16.4 میلی متر از اون نقطه میام پایین. از این خطی که دارم، این خط، این یه خط در نظر گرفتم، این یه خطه، اینم خط پایینه، اینم خط، یعنی الان من این مربع دارم. الان از این خطی که بالا هست به اندازه 1/3 دور حلقه آستین که برای من شد 16.4 میام پایین. حالا من به اندازه همون گفتم اگه این تقسیمات بندی هم انجام ندین، میتونیم به اندازه 16.5 سانتی متر، چون پالتو هست، بیام پایین. من همون 16 سانتی متر میام پایین، چون هر چقدر این تعداد مثلا بریم بالاتر راحتی آستینمون گرفته میشه. من به اندازه 16 سانتی متر اومدم. بعد از اینجا هم 16 سانتی متر میام
و اینم 16. حالا این خط رو به اینجا وصل میکنم. به این صورت. حالا از این خطی که ما وصل کردیم به اندازه 1/8 دور بازو اندازه میگیریم. 1/8 دور بازو برای من دور بازو 32 بود. ما وقتی میگیم 1/8 دور بازو منظورمون اون 1/8 دور اولیه نیست. اون 1/8 هست که به اضافه آزادی دلخواه شده که برای من به اضافه آزادی دلخواه شده 40. پس برای من الان که میگم 1/8 دور بازو منظورم این 40 هست که بعد از دادن آزادی به دست اومده. پس میشه 40 تقسیم به 8 میشه 5 سانتی متر. خب من به اندازه 5 سانتی متر از اینجا داخل میشم. به اندازه 5 سانتی متر از اینجا داخل میشم. خب از این ور کارم به اندازه این تیکه رو میذاریم تیکه جلوی آستین، اون ور رو میذاریم تیکه پشت آستین. خب ما از تیکه جلو از این خط به اندازه 1/8 دور بازو اومدم داخل، علامت زدم اینجا. از تیکه پشت آستین به اندازه 1/2 اندازه، مثلا اینجا 5 سانتی متر اومدم داخل، اینجا 2 سانتی متر و نیم میام داخل. ما چون اینجا کارور رو در نظر گرفتیم تیکه پشت و جلو متفاوت هست، برای آستینمون هم تیکه پشت و جلو متفاوت هست. خب این خط هم اینجا علامت میزنم. حالا این خط رو وسطش رو مشخص میکنم از این خط تا اونجایی که کادر آستینمون هست که من 40 سانت بود برای بلندی برای پهنای بازوم. خب 20 سانتی متر وسطش رو مشخص کردم. پایین کارم میام وسطش رو مشخص میکنم میشه 20 سانتی متر و این خط رو به اینجا وصل میکنم. یعنی خط وسط آستینم رو من مشخص کردم. چرا کج میبینم اینا رو؟ شاید من کارو کج کشیدم، نمیدونم. اینم میشه خط وسطش. خب از این بالای بالا اینجایی که خط وسط مشخص کردیم به همون اندازه‌ای که اینجا داخل شدم، یعنی 1/8 دور بازو، از اینجا هم میام به این سمت 1/8 دور بازو میام این سمت علامت میزنم. 1/8 دور بازو از اون خط وسط میرم اینجا علامت میزنم. خب الان این خط رو که 1/8 اومدم داخل با این که 1/8 رفتم اونور به هم دیگه وصل میکنیم به این صورت. خب حالا من قرمز بکشم اینجا رو که مشخص باشه. از این ورم که نقطه گذاری کردم علامت زدم به اندازه این خط رو میام داخل به این صورت. حالا به اندازه همون 1/8 دور بازو از این خطی که رسم کردم میام داخل، باز علامت میزنم اینجا. از این ورم همین کارو میکنم و میام داخل علامت میزنم. حالا من میخوام هلال اینو رسم کنم. برای اینکه هلالش رو رسم کنم وسط این تیکه رو مشخص میکنم. خب تا وسط به حالت صاف میام، از وسط تا وسط اینجا، یعنی این علامتی گذاشتم، این تیکه رو هلال میکنم به این صورت. دوباره اینجا صاف میام. برای اون ورم همین کارو میکنم. تا وسط اینم مشخص کنم، تا وسط اینجا صاف میام، از وسط اونجا تا وسط اونجا رو هلال میرم، بعد بقیه‌اش هم صاف میرم. خب بعد اینجا هم تا وسط اینجا رو صاف میام، بعد از وسط یه ذره هلال میام وصلش میکنم به این. اینجا هم دیگه خودش یه ذره حالت هلالی میبرمش بالا، تقریبا صاف هستش. برای اون ورم همین کارو میکنم. تا وسط اینو به این صورت میام، بعد اینجا دیگه حالت خودش میرم به این صورت. یه ذره هلالش کردم. اینم حلقه. حالا بریم برای مچ آستین. خط دور مچ رو اندازه گیری میکنیم. بچه برای اندازه گیری دور مچ من نمیام دور مچ رو اندازه بگیرم. من میام متر رو میذارم اینجا، به اون
اندازه‌ای که میخوام آستین لباسم باشه اندازه میگیرم. من برای خودم به این اندازه گرفتم 34 سانتی متر، یعنی اینجوری گذاشتم. گفتم کارم چون کار مخز هستم کش نمیاره. 34 سانتی متر در نظر گرفتم دور مچم رو. به اندازه‌ای که برای دور مچ در نظر گرفتم از این خط وسط 1/2 میام به این سمت، 1/2 میرم به اون سمت و علامت میزنم. یعنی میشه 17 سانتی متر میام اینور، 17 سانتی متر هم میرم اونور و علامت میزنم. حالا من اینجا رو، این نقطه رو بچه به اون نقطه وصل میکنم. به این صورت و از اونجا هم به اینجا وصل میکنم. این هم از این. حالا این خط وسطش رو مشخص میکنم. این خط قرمزی که من کشیدم وسطش رو مشخص میکنم. 42 شده میشه 21. خب وسطش رو که مشخص کردم به اندازه نیم سانتی متر تا 7 میلیمتر، من 7 میلیمتر اومدم داخل و از این نقطه باز وصل میکنم به این. به صورت هلال وصل میکنیم. من دیگه الان خطکش دارم، بعدا هلالش میکنم و به اون پایین به این صورت. اون ور کارم همین کار انجام میدیم. این خط وسطش رو مشخص میکنیم که 21 میشه. خب به اندازه 0.7 میلیمتر میایم داخل نیم و این هم میشه 7 و اون تیکه رو به اینجا وصل میکنیم. این آستینی هست که من برای این کد در نظر گرفتم. اینو هلالش رو یه ذره بهتر میکنه بچه. این هلالش رو همینجور قشنگ یه جوری باشه که هلالش خوب باشه دیگه. خب اون تیکه پشت هست، این هم تیکه جلو. حالا ما میخوایم کارمون رو قیچی کنیم. قیچی هم از اینجا میره. این خطی که داخل ترین هست، این هم خط مچ هست، این هم خط داخلیه با اینجا. این هلالی که اینجا ایجاد کردیم، اینجا خطی هست که ما باید قیچیش کنیم. حالا کار رو با هم دیگه قیچی میکنیم. این تیکه بالا یه کوچولو هلال بهش میدم، خیلی کم، فقط میخوام حالت صاف نباشه، حالتی که تقریبا هلال باشه کارم. اینم که گفتم حالت هلالی کنید که من با خطکش رسم کردم، شما حالت هلال. وقت دارم قیچیش میکنم کمی هلال بکارم میدم به این سمت. اینم که پایین آستینم هست قیچیش کردم. این میشه تیکه پشت آستین، این میشه تیکه جلو بچه. خیلی خوب بچه ها ببینید برای مچی آستین که ما میخوایم خز بذاریم، از اون پایین آستین، از پایین مچ آستین من به اندازه 14 سانتی متر اومدم بالا و اینجا رو علامت گذاشتم و خطکش به هم دیگه وصلشون کردم. این تیکه رو ما این تیکه رو میخوایم خز بذاریم. حالا از اینجا تا اینجا رو قیچی میکنم و اینجا رو می‌نویسیم بالا تیکه پشت تیکه جلو. البته فرق نمیکنه این ور اون ورش تیکه پشت جلو چون این تیکه شبیه همه، ولی خط مچ اینو بنویسید که تیکه پشت پایین و بالا رو بدونین کجا هستش. حالا میخوام اینجا رو قیچی کنم چون ما میخوایم این تیکه خزش رو در بیاریم. این هستش. خب بچه ما اینو باید الان بذاریم روی خز
و درش بیاریم، یعنی هویه‌اش کنیم. ولی قبلش ما نیاز داریم که بهش فضا بدیم. 0.5 میلیمتر از این ور بالا، این ور و این ور ما فضا میدیم برای اون که ما 0.5 میلیمتر میایم داخل و حفره ایجاد میکنیم. بچه ها بهتون گفته بودم که جنس خزمو دوست ندارم، چسب سفارش دادم. من چسبی که سفارش دادم رسید ولی دیر رسید، فقط برای آستینش تونستم با اتو چسب و چسبوندم و به این صورت الان که چسبوندم دیگه کارم کنارهاش محکم شده و دیگه پاره نمیشه. خب من بهتون گفتم این خزایی که میخوام بخرین پارچه زیرش حتما محکم باشه که کار پاره نشه و گفتم پیشنهاد نمیکنم خز منو بخرید. حالا من اینو خریده بودم دیگه، اینو بافتم و برای بقیهش که بافته بودم و این چسبای لایی رو استفاده نکرده بودم یه چسب مایع خریدم. حالا بهتون نشون بدم. یه چسب مایع پارچه خریدم و دور تا دور اینجا رو چسبوندم چون میخواستم این کار محکم بشه و من چون جنس این پارچه‌ای که به این خز چسبیده برای کاری که من استفاده کردم قوی نبود دیگه. اینجوری در صورتی که کش بیاد این کار پاره نمیشه. این کاری است که من انجام دادم. ولی خب دیگه از اونجایی که بهتون گفتم این مدلی نخریدین ولی اگه چاره ای نداشته باشین و خریده بودین مثل من میتونین همون اول اینو سفارش بدین. من اینو سفارش داده بودم دیر رسید راستش، یعنی الان برای آستین رسید. و یا هم این چسبای مایع پارچه‌ای من ریختم که کارو محکم کردم. اگه اون خز محکمه رو خریده باشین که اصلا نیازی نیست این لایه چسب یا اون چسبا رو استفاده کنین چون پارچه‌اش خودش خیلی محکم هست و اصلا پاره نمیشه. خب الان من میخوام اینو در بیارم، این تیکه رو. من چون که لایه میخوام بزنم روی لایه در میارم، ولی شما که خزتون اون تیکه پشتش کار محکم هست نیازی نیست این کاری که من انجام میدم و انجام بدین. شما مستقیم اینو میذارین روی خز کارتون رو در میارین و کاری که الان اینجا من انجام میدم رو شما روی خز انجام میدین. خب میذارمش روی لایه من، شما خز در نظر بگیرین. به این صورت میذارمش بچه ها و علامت گذاری میکنم. 0.5 میلیمتر دور تا دور کار رو علامت میزنم و من اینو دیگه بعد رو خز در میارم. 0.5 میلیمتر برای اینکه فضا میخوام بدم. حالا دیگه خط کشی هم نمیکنم دیگه، تقریبی در نظر میگیرم. ببینم پیدا هست کار. خب اینو 0.5 میلیمتر هستش تقریبا میشه گفت. آره این 0.5 میلیمتر، این ورم 0.5 میلیمتر، از بالا هم 0.5 میلیمتر بچه ها. دور تا دور این کار رو خب بعد اینو قیچی میکنم. خب بچه ها اینو کاغذ الگو در نظر بگیرین، همون کاغذی که من آوردم اینه. خب اینو در نظر بگیرین. شما باید وقتی که اینو انتقال میدین به خز، کاری که من روی لایه چسب انجام دادم شما روی خز خط کشی کنید و بعد با هویه اونو قیچی کنید. ولی خب چون من لایه گذاشتم اینو دقیقاً چسبیده بهش در میارم، ولی شما اگه کاغذ گذاشتین با 0.5 میلیمتر فضا رو بهش بدین. و اینجایی که پهن‌تر هست تیکه بالای آستین هست، اینجا تیکه مچی آستین هست، یعنی ما باید خزمون رو دقت کنیم جایی که تیکه پهن کاغذ رو اینجا که پهن‌تر هست جایی بذاریم که خز به این صورت در میاد، یعنی اینجا به این صورت، و کار وارونه نذاریم، یعنی مثلا خزش به این صورت بره. حالا من اینو میذارم روی این به این صورت و دور تا دور کارم رو هویه میکنم. بعد هم اون حفرهایی که برای کارمون ایجاد میکردیم به این صورت. خیلی خب بچه ها اینم دیگه بعد خزم و به همون صورت کاری که بر بقیه خزا انجام دادیم اینو دور تا دورشو میچینم. اگه این کاغذ الگو باشه که گذاشته باشین 0.5 میلیمتر فضا رو با دور تا دور کار از پایین بالا این ور اون ور داده باشین حتما. بعد خط کشی کرده باشه چون اون 0.5 میلیمتر ما میریم داخل و حفره میزنیم برای اینکه بافت انجام بدیم.
من دور تا دور کار رو به این صورت در میارم. بعد دیگه به فاصله نیم میلیمتر حفره ایجاد میکنم با حویه. بچه ما نمیتونیم این خزا رو با قیچی بچینیم، چون که ما نیاز داریم این با حویه بزنیم که حالت سردوز ایجاد بشه، یعنی انگار سردوزش کردیم. وقتی ما داریم دور تا دور کار رو حویه کاری میکنیم دیگه این نخکش نمیشه، شبیه وقتی هست که ما با سردوز کارمون رو سردوز میکنیم. به خاطر همین هست که دور تا دور کارمون حتما با حویه بشه. خب بعد که حویه انجام دادم الان میخوام به فاصله نیم میلیمتر میام داخل از هر جا و فاصله بین این حفره تا حفره بعدی هم نیم میلیمتر تقریبی قرار میدم و اینا رو حفره ایجاد میکنم با حویه. کاش که این لایه چسبی که من سفارش داده بودم زودتر رسیده بود. اینجا دیگه من جا ندارم حویه ایجاد کنم، چونه که من اینو همون روز سفارش دادم ولی خب نرسید. منم نمیتونستم وایسم دیگه، کارم رو انجام دادم دیگه، دیروز رسید. برای آستین استفادهش کردم. خیلی خب بچه‌ها، من اینو آماده کردم، حفره‌ام ایجاد کردم. این اون یکی است که من بافتم برای اون یکی آستین. حالا میخوایم کاری که اینجا انجام دادم و اینجا انجام بدیم. خب اینجا اونی که باریک‌تر هست، یعنی اینجا این تیکه مچی ما هست. ما مچی رو اینجا میبافیم. اول میایم آستینمون رو اونجا که قیچی کردیم رو دوباره باید بهش وصل کنیم. دقیقاً همون جایی که کار رو قیچی کردیم یه کاغذ میذاریم زیر و اینو میچسبونیم. اینو دقیقاً با بچسبونیم به هم دیگه. این خیلی مهم است که همون جوری که در آوردیم دوباره کار رو بچسبونیم، چون ما اینو برای این قیچی کردیم که خزمون رو در بیاریم. و اون دو تیکه رو دقیقاً رو هم دیگه میچسبونیم به این صورت. خب گفتم که من برای این تیکه پایینش، چونه که اینو لایه گذاشتم دیگه، قلابم رو اینجا تغییر دادم به سایز 4، چون برای سایز 4.5 حفرش این خیلی ضخیم تر از اون حفره ها هستش و من اینو استفاده میکنم. ولی شما خب اگه خزتون این کار رو انجام ندادین همون 4.5 رو بذارین قلاب رو، چون بزرگتر نشون میده و قشنگتر هستش. و 2 تا نخم هم که میارم الان میخوام همون بافت پای بست از سمت زیر رو دور تا دور کار بزنیم. بجز بچه‌ها، بجز تیکه مچی که پایین کار هست ما پایه کوتاه میبافیم. حالا ما از این گوشه کارو شروع میکنم. این تیکه پایین هست، تیکه مچ آستین هست. از اینجا کارو شروع میکنم، از اینجا میبافم، میام اینجا تا برسم اینجا. وقتی رسیدم پایین آستین، تیکه پایین رو باید پای کوتاه ببافم، ولی این دور و بر رو که دارم میبافم میخوام بافتشو پایه بست از سمت زیر یه زنجیره بزنم، همون بافتی که برای تزیینی دورش هست. خب یه دونه گره میزنم. الان رو حالت واروام. قلاب از روی اصلی که پایین هست وارد میکنم از این گوشه و این نخو میندازم تو قلاب، میارم بیرون. من اینو به این صورت برمیگردونم که راحت بتونم کارم انجام بدم. یه دونه زنجیره میزنم، میرم روی بعدی، یه پای وصل از سمت زیر، یه زنجیره رو بعدی، پای وصل از سمت زیر، یه زنجیره. دور تا دور کار رو به همین صورت انجام میدم.
وقتی به این گوشه زاویه دار میرسم به اینجا و اینجا که رسیدم، اینجا 2 تا پایه، یه پایه بست میزنم، یه زنجیره، یه پایه بست، یه زنجیره دیگه هم میزنم، بعد میرم رو بعدی، پایه بست، یه زنجیره. جوری خودش حالت مربع میشه به این صورت. پایه بست، یه زنجیره، پایه بست، یه زنجیره. اگه دیدین 2 تا پایه بست توی زدین کافی نبود و کار خودش رو جمع میکنه، میتونین 3 تا پایه بست بزنین، یعنی پایه بست، یه زنجیره، پایه بست، یه زنجیره، پایه بست، یه زنجیره. من که زدم برای همین 2 تا که زدم کار خوب در اومد. دیگه به همین صورت کارو میبافیم. به این گوشه هم رسیدیم، همین کارو میکنیم که الان اینجا انجام دادیم، یعنی توی این افزایشی داریم تا برسیم به پایین. برمیگردم تیکه پایین رو با هم ببافیم. خب دوستان من رسیدم به این پایین، بعد توی این گوشه هم 2 تا پایه بستم و زدم، یعنی یه پایه بست، یه زنجیره، یه پایه بست، یه زنجیره. الان این تیکه پایین مچ آستین هست، ما اینجا میخوایم پایه کوتاه ببافیم بچه‌ها. پایه کوتاهمون هم میتونیم بچه‌ها پایه کوتاه رو از سمت زیر ببافیم، به همون صورتی که داریم پایه بست میزنیم که از سمت زیر قلاب فرو میکنیم، پایه کوتاه رو هم تا اونجا از این سمت میزنیم. قلاب از زیر فرو میکنم، میارم بالا، نخ میگیرم از توی این حفره در میارم. الان 2 تا نخ رو قلابه، نخ میندازم رو قلاب، از 2 تا خارج میکنم. این میشه پایه کوتاه از سمت زیر. پایه کوتاه نرمالش اینجوری بافته میشه، اینجوری. الان من دارم از سمت زیر پایه کوتاه میبافم، قلاب از زیر فرو میکنم به این صورت، به جایی که بست بزنم پایه کوتاه میبافم تا آخر این کار رو انجام میدم. خب اینو تا اون آخر میبافم و برمیگردم. خیلی خب بچه رسیدم به اول کار. من اینو اینجوری حالتش رو بعدم اتوش میکنم درست میشه. خب به این گوشه که رسیدم، کارو که شروع کرده بودم یه دونه پای بست زدم. الان اینجا یه دونه هم یه لازمه اینجا پای بست زده بودم، یا پای کوتاه، اینجا یه دونه پای کوتاه میبافم. خب حالا یه زنجیره میزنم و کارو برمیگردونم به این صورت. الان قلابم رو سایزش رو میبرم روی 5. الان قلاب سایز 5 رو برمیدارم و اینجا رو میخوام ببافم. یه زنجیره زدم، میام داخل، به جایی که اون توی حلقای بالایی این پایین، این جایی که پای کوتاه زدیم، توی این لایه ها ما میخوایم بافت انجام بدیم. خب یه زنجیره زدم، میام پایین، توی این پای کوتاه اول توی یکی از این لایه نخاش من پای بست میزنم، یه زنجیره، میرم بعدی. ببین بچه ها، هر پای کوتاهی که زدیم 1 و 2 تا نخ ازش رد شده، 2 تا دولای نخ، ما فقط یه دونه از اینا رو میگیریم به این صورت. پایه بست، یه زنجیره، میرم بعدی، پایه بست، یه زنجیره، میرم بعدی، پایه بست، یه زنجیره، تا آخر همین کار رو تکرار میکنم. به این صورت تا اون آخر همین کار رو انجام. دوستان من به آخر رج رسیدم، کار فعلا به این صورت هستش. الان اون پای کوتاهایی که بافتیم 2 تا حلقش الان باقی مونده است، ما میخوایم بریم اونجا به صورت برگشتی. الان روی اصلی کار هستیم، به سمتی که شما قلاب بافی میکنید میرین جلو، الان به سمت برگشتی میایم، یعنی عقب عقب میایم.
این بافت رو میخوام انجام بدم. من چون چپ دستم ممکنه گیج کننده باشه، فقط اگه خواستین متوجه بشین اینو بذارین جلو آینه، دقیقاً به اون سمتی که باید برین تو آینه میبینید. خب الان به آخر که رسیدم اینجای پای، بعد به آخرین اینم یه دونه بست میزنم که این همینجوری تو هوا ول نباشه. خب به این صورت. حالا قلابم رو اینجا تغییر میدم، سایز قلابم رو 4 برمیدارم، میرم رو اون پای کوتاهایی که اون بالا بافتم قلاب وارد میکنم، این دوتا نخ رو از اونجا میبرم بیرون داخل، از داخل اون پایه میارم بالا. خب الان من میخوام اینجا یه دونه پاف بزنم یا حباب. خب نخ میندازم قلاب توی همون پایه‌ای که الان این نخ رو خارج کردم، قلاب فرو میکنم و نخ میگیرم میارم بیرون، دوباره نخ میندازم رو قلاب، همون کار رو انجام میدم، دوباره 3 برای اولیش ذره اذیت میکنه، 3 و یه بار دیگه هم انجام میدم و اینم 4 با این کار انجام بدیم. برای من جا نداره واقعا، همون 3 بار انجام میدم، نخ میندازم رو قلاب، از تو همه خارج میکنم، برای بقیه‌اش 4 بار انجام میدم، این چون که حفره تنگه نمیشه. خب به این صورت از تو همش خارج کردم. الان یه دونه زنجیره میزنم از اینجا، یه دونه پایه رو رها میکنم، این پایه کوتاه رها میکنم، میرم رو پایه بعدی قلاب فرو میکنم به این صورت، دوباره این نخ رو میگیرم میارم بیرون و از توی اون حلقه‌ای که رو قلابه میارمش بیرون، یکم میکشمش به سمت بالا به این اندازه، نخ میندازم رو قلاب و توی همون پایه‌ای که الان قلاب فرو کردیم نخ میگیرم میارم بیرون، این یه بار، دو بار 3 و اینم 4 بار، 4 بار این کار رو انجام میدم. سعی میکنیم همه اینا اندازه هم باشن، نخ میندازم رو قلاب، از تو همه خارج میکنم، بعد دوباره یه زنجیره میزنم، این پایه بعدی رو رها میکنم، میرم رو پایه بعدیش، این کار رو تکرار میکنم، تو پای قلاب فرو میکنم، این نخ میگیرم میارم بیرون، یکم نخ میارم بالا و پاف میزنم، 1 2 3 و اینم 4 نخ میندازم رو قلاب، از تو همه خارج میکنم به این صورت، یه زنجیره میزنم، یه پایه رها میکنم، میرم رو پایه بعدیش و کارو تکرار میکنم دوباره. تا و اینا هم 4 تا. اگه من نختون به زخیمی نخ من نیست، چون نخم دولای زخیمه، من 4 مرتبه این کار انجام میدم. اگه نختون ظریفه میتونی 5 مرتبه انجام بدین. 2 3 و اینم 4 نخ قلاب است تو همه خارج، یه دونه زنجیره، یه پای رها، میرم رو پای بعدی تکرار به این صورت. بچه حالا یه دونه دیگه هم با هم انجام بدیم. یه پای رها، پای بعدی. تا اون آخر این کار رو به همین صورت میبافیم. خب به آخر رش رسیدم و پافمو زدم و میرم روی این آخریه به این صورت همون کار رو انجام میدم، نخو میکشم بالا ولی دیگه پاف نمیزنم، یه زنجیره میزنم، کار رو قیچی میکنم و
و اینو از تو این میکشم بیرون، کارو محکم میکنم و تو پشت کارو مخفی میکنم. خب این تیکه پایین آستین هست. حالا من طریقی که دارم اینا رو میچینم روی آستینم ویدیو میگیرم که ببینید. خیلی خب دوستان، من الان میخوام آستینم رو طرام و روش به صورت وارونه بچینم و سنجاق بزنم. ما چون که آستینمون تیکه پشت و جلو با هم دیگه متفاوت هست، پس ما به دو صورت باید وارونه کار بزنیم. الان من اینجا زدم سمت چپ. خب من اینو به صورت وارونه که بذارم، وقتی اینو بلند میکنم اون ور میشه روی اصلی، که وقتی من به این صورت موتیفا رو روی این میذارم که تیکه پشت به این سمت هستش، الان آستینم میشه آستین چپ. این میشه آستین سمت چپ. ولی اگه این کار رو برگردونم به این سمت که تیکه پشت این ور باشه، این میشه آستین سمت راست وقتی دارم به حالت وارو قرار میدم. پس ما به دو صورت داریم، یعنی وقتی که یه آستین رو به این صورت گذاشتیم تموم شد و کارمون رو برداشتیم، برای آستین بعدی اینو باید به این صورت برگردونیم. و اینجا هم نوشته باشین تیکه پشت جلو و اینم نوشتم آستین سمت راست، اینم آستین سمت چپ. وقتی وارونه کارو اینجا بچینم این آستین سمت چپ به ما میده. خب بعد کارام و اینا رو هم که بافتم، این بافت شبیه همون پایین آستین هستش به این صورت. این مدل حباب برای اینجا استفاده کردم، هم برای این کنارهاش. میتونین از این حباب هم برای اینجا استفاده کنین. دقیقاً برای همین کاری که اینجا انجام دادم و اینجا انجام میدم. خب من حالا اینو میخوام، من قبلا اینو به حالت وارونه رو گذاشتم و طرحمو در آوردم. الان میخوام اینو بذارم. این میاد تیکه پایین آستین. یلا من اینو اینجوری بذارم کاملا مشخص باشه. اینجا خوبه. خب این تیکه پایین آستین هستش، به صورت وارونه اینجا میذارمش. اینم بالا. خب اینا رو اول سنجاق میزنم. الان این طرح رو من این گوشه ها رو میخوام پر کنم. این طرح رو به این صورت اینجا میذارم. بعد اینو به حالت پهلو میذارم.
خیلی خوب دوستان، اینم از آستین این کت که من دیگه طریقه‌ای که اینا رو کنار هم دیگه قرار میدم رو بهتون نشون دادم. البته من رو سرعت تند گذاشتم کار رو، ولی خب دیگه میتونید متوجه بشید که به چه صورت هست. من یه 4-5 روزی نیستم و نمیتونم این کار رو ببافم. انشاءالله بعد از برگشتنم ادامه کار رو آموزشش رو میذارم که میفته هفته آینده، که آموزش وصل کردن تیکه جلو و پشت، وصل کردن آستین به کت رو داریم، آموزش یقه، آموزش هودی، چون بعضی ها میخوان که به جای یقه هودی وصل کنم به این کت، و همچنین آسترکشی لباس. همه اینا رو داریم، ولی خب حدوداً 2-3 هفته دیگه طول میکشه تا همش رو انجام بدیم. امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. خیلی ممنونم از همتون. خداحافظ.